السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. به برنامه وزارت امور داخله در 7 روز گذشته خوش آمدید. الحاج لوی پاسوال ملا عبدالحق همکار معین مبارزه علیه مواد مخدر در دیدارش با والی ولایت هرات بر مبارزه جدی با مواد مخدر تاکید نموده و از ادارات محلی خواست تا در این زمینه بیشتر همکاری کنند. 600 تن از نیروهای پلیس پس از فراگیری آموزش‌های عقیدتی و مسلکی طی مراسم شاندار از مرکز تربیوی پلیس اسلامی ولایت هرات طی اجرای نمایشات نظامی اسناد فراغت به دست آوردند. 55 تن از منصوبین ریاست مخابره و تکنولوژی معلوماتی پس از فراگیری آموزش‌های مسلکی در بخش‌های مخابره، کامراهای امنیتی، کامپیوتر و بخش‌های دیگر سند فراغت به دست آوردند. ورکشاپ آموزشی ارتباطات حسنه و تکتیکی با مردم برای آپریتوران و منصوبین ریاست عقیدتی و پلیس 119 به پایان رسید. به اساس حکم امیرالمؤمنین حفظه الله حافظ عبدالرشید عمری به حیث معاون جدید ولایت غزنی با کارکنان و مسئولین ملکی و نظامی آن ولایت معرفی گردید. الحاج لوی پاسوال ملا عبدالحق همکار معین مبارزه علیه مواد مخدر وزارت امور داخله طی سفر به ولایت بادغیس و در دیدار با مسئولین ملکی و نظامی آن ولایت بر تطبیق جدی فرمان شیخ صاحب امیرالمؤمنین تاکید نموده و از ادارات دولتی و خصوصی خواست تا در این زمینه همکاری بیشتر کنند. منصوبین مبارزه با مواد مخدر قماندانی امنیه ولایت نیمروز 15 تن تیزاب و نزدیک به 2 تن مواد مخدر را که قبلا طی چندین عملیات کشف و ضبط شده بودند در حضور مسئولین حریق گردید. این بود دستاوردهای این هفته وزارت امور داخله. تا برنامه بعدی شما را به خداوند یکتا می‌سپارم.